خوش اومدید به کانال چای و جنایت. من الی هستم. میدونم که هوا خیلی خیلی گرمه ولی ما ایرانی هستیم، پس تو هوای گرم هم میتونیم چای بخوریم. لطفاً لیوانای چایتون رو بریزید. این لیوان چای من. امروز میخوام براتون یک پرونده هندی روایت کنم. سعی کردم که تم امروز هندی باشه، شبیه هندیا نشدم، ولی این پترنش هندیه فکر کنم. هندیه دیگه، ببین شبیهشون شده. چه حرکاتیه واقعا. قبل از شروع پرونده ازتون میخوام که لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بگذارید، برای دوستاتون بفرستید و هر جوری که میتونید از کانال چای و جنایت حمایت کنید. دیگه بریم سراغ پرونده. در پرونده امروز به هند میریم، هند بزرگ. به مومبای یا بمبئی میریم، شهر بزرگی با 20 میلیون نفر جمعیت، در واقع دومین شهر پر جمعیت هنده، البته بعد از دهلی. مسلماً بمبئی شهر غنی از فرهنگ و تاریخ و مکانهای دیدنیه و بر 7 جزیره که جزایر بمبئی شناخته میشن گسترده شده. علاوه بر اینکه یک شهر دیدنی و پر از فرهنگ و جاهای دیدنیه، یکی از قطب‌های اقتصادی هند هم محسوب میشه. خانواده‌های ثروتمند، ساختارهای عظیم تجاری و حتی یکی از بزرگترین مراکز خرید دنیا هم در این شهر واقع شده. در برخی از مناطق این شهر در تضاد کامل با ثروت، فقر کامل و زاغه‌نشینی حکم فرماست. زمانی که پروندهمون بهش برمیگرده سال 2012، در یکی از همین زاغه‌های فقیرنشینی که راجبش صحبت میکنیم داستان ما اتفاق میفته. البته در یک شهر نسبتاً بزرگ دیگه در همون نزدیکی به نام شیلانگ. دختری متولد میشه به نام شینا بورا. شینا زندگی بسیار سختی داره. اون در دوران کودکی خودش زمان بسیار اندکی رو با والدین خودش سپری کرده. مادر اون یعنی خانم ایندرانی و پدر اون آقایی به نام سیدهارتا. چون زمانی که شینا به دنیا میاد والدین اون خیلی خیلی جوان بودند و میشه گفت که یک خانواده بی‌مسئولیت داشته. میدونم که اطلاق کردن واژه بی‌مسئولیت به یک خانواده یک واژه سنگینیه، اما واژه بهتری سراغ ندارم برای یک خانواده‌ای که دخترشون رو رها میکنند و علاقه‌ای ندارند که بزرگش کنند. این دو نفر بعد از متولد شدن پسر دومشون یعنی پسر کوچیکترشون میخائیل، اگر اسمشو درست بگم، از همدیگه جدا میشن چون با همدیگه ازدواج هم نکرده بودند و هیچ کدوم هم علاقه‌ای به بزرگ کردن بچه ها نداشتند. پس بچه ها رو یعنی شینا و میخائیل رو پیش مادر و پدر بزرگ مادریشون میگذارند. مادر شینا یعنی خانم ایندرانی که اون زمان خیلی خیلی جوان بوده، همونطور که گفتم میخواسته ادامه تحصیل بده، پس تصمیم میگیره که به یک شهر دیگه بره تا اونجا به دانشگاه بره. ایندرانی در یک خانواده گفتم نسبتاً فقیر متوسط رو به پایین به دنیا آمده بود و از کودکی درسته که اونقدرها فقیر نبودند که توی سختی زندگی کنه، اما از کودکی رویای ثروت بیکران داشت، یک رستگاری اجتماعی اقتصادی و میخواست هر جور که شده به این رویاش برسه، یک جهش بزرگ داشته باشه و ثروتمند بشه. بچه ها کنار پدر بزرگ و مادر بزرگ مادریشون مشکلی نداشتند، داشتن به خوبی بزرگ میشدند. درسته که پول زیادی نداشتند اما هیچ وقت توی مضیقه مالی نبودند، پس شرایط ثابتی از نظر اقتصادی و عاطفی داشتند. اما بچه ها همونطور که به مرور زمان بزرگتر می شدند متوجه می شدند که داستان زندگیشون چی بوده که مادر و پدرشون اونها رو نخواستند و ایندرانی چطور اونها رو رها کرده و به یک شهر دیگه رفته و خشم پنهانی برای پدر و مادرشون توی خودشون احساس می کردند. به خصوص شینا در مقابل مادرش خیلی عصبانیت خاصی داشته. اتفاقاً ایندرانی بعد از اینکه از دانشگاه فارغ التحصیل میشه تصمیم میگیره که دیگه هیچ وقت به شهر محل تولدش پیش پدر و مادرش و بچه‌هاش بر نگرده و حتی باهاشون قطع رابطه بکنه. یعنی کلاً هر چیزی که در زندگیش داشته رو کنار میگذاره، گذشته خودش رو پاک میکنه و شروع میکنه یک زندگی جدید توی شهر بزرگ برای خودش ساختن و مسلماً با یک مردی بسیار ثروتمند هم ازدواج میکنه، آقایی به نام سنجیو خاننا.
بعد از ازدواجشون ایندرانی با این آقای سانجیو یک شرکت بزرگ بازرگانی تأسیس میکنه. بعد هم با هم بچه دار میشن، یعنی توی مدت زمان کوتاهی هر دو صاحب یک دختر میشن. خب وقتی ایندرانی با این آقا ازدواج میکنه، استایل زندگیش از این رو به اون رو میشه و بالاخره به ثروتی که میخواست دست پیدا میکنه. اما ازدواجشون متاسفانه عمر کوتاهی داشته و بعد از فقط 1 سال این دو نفر از هم جدا میشن. اما 50% سهام شرکتی که با هم تأسیس کرده بودند به نام ایندرانی باقی میمونه حتی بعد از طلاق. بعد از جدایی ایندرانی چیکار میکنه؟ به جای اینکه بیزنسش رو دنبال کنه، همچنان دنبال یک مرد ثروتمند برای ازدواج میگرده. اتفاقاً موفق هم میشه. با یک آقای آشنا میشه به نام پیتر موکرجیا، نمیدونم چجوری میخونن ولی بهش میگیم پیتر. پیتر یک کارآفرین و سرمایه گذار در زمینه تولید سینما و تلویزیون بود. در واقع حدود 10 سال تمام مدیرعامل شرکت دیزنی در هند بود. یعنی شما میزان پولی که در دستان این مرد میچرخیده رو تصور کنید. خب ایندرانی حالا همه چیز داشته. با این آقا ازدواج میکنه، از شهرش نقل مکان میکنه و به بمبئی میره و یک بار دیگه در زندگی خودش با پول بیشتر و لایف استایل جدید، زندگی جدید و تغییر جدیدی ایجاد میکنه. حالا بریم سراغ بچه‌های ایندرانی. بهتر بگم فرزندان اول اون که با مادر بزرگ و پدر بزرگشون زندگی میکردند، یعنی شینا و میخائیل. خب اونها همچنان به مدرسه میرفتند، اما میدونستند که زندگیشون چشمانداز آنچنانی نداره، چون پدر بزرگ و مادر بزرگشون نمیتونستند هزینه تحصیلشون توی دانشکده یا مدارس خصوصی رو تامین کنند. مسلماً ایندرانی حتی یک کلمه با پدر و مادرش صحبت نمیکرد، قطع رابطه کرده بود و بهشون هم نگفته بود که انقدر ثروتمند شده. در نتیجه پولی هم برای تحصیل بچه‌هاش نمیفرستاد. خب داستان جلوتر میره و میرسیم به سال 2006. توی این سال شینا یک نوجوونه، عصیانگری‌های خودشو داره و خیلی هم از مادرش خشمگینه که اینطوری رهاش کرده، ولی از طرفی عاشق مادرشه، دوست داره که این زن مرموز رو ببینه و یک رابطه‌ای باهاش داشته باشه. اون هر سال در سال روز تولدش این هدیه رو به خودش میداد. سعی میکرد که با مادرش تماس بگیره، اما ایندرانی هیچ وقت جواب تماس‌های اون رو نمیداد. اما به طور معجزه‌آسایی در سال 2006 در روز تولدش موفق میشه که با مادرش صحبت بکنه و ایندرانی هم یک مدت طولانی حدود 1 ساعت روی تلفن با دخترش صحبت میکنه و از زندگی جدیدش براش تعریف میکنه که حالا ثروتمند شده و در بمبئی زندگی میکنه. خب چه خبری بهتر از این برای شینا؟ هم میتونست مادرش رو ببینه، هم بالاخره میتونست ثروتمند بشه و حتی میتونست ادامه تحصیلاتش رو انجام بده. پس از مادرش میخواد که پیش اون نقل مکان بکنه به بمبئی. اما ایندرانی اصلاً متقاعد نشده بود و نمیخواست که درخواست دخترش رو بپذیره. اما بعد از اینکه یکم شینا با مادرش چک و چونه میزنه، بالاخره ایندرانی قبول میکنه که شیلا پیشش بره، اما فقط با یک شرط مهم. این شرط خاص هم این بوده که هیچ کس از جمله همسر ایندرانی، دوستاشون، خانوادهشون، آشناهاشون ندونند که شینا دختر ایندرانیه. خب شینا از این شرط خیلی ناراحت میشه، میخواسته بره مادرش رو ببینه، اما بعد از اینکه یکم با خودش کلنجار میره، میبینه که اوکازیون خوبیه، نباید از دستش بده، پس قبول میکنه و با هم دیگه توافق میکنند که به همه توی بمبئی بگن که شینا خواهر کوچیکتر ایندرانیه. خب اینجا به نظرم فیلم هندی بالیوودی شروع میشه. چجوری ممکنه که یه نفر با یه نفر ازدواج کرده باشه، نخواد خانواده‌اش رو ببینه، ندونه چند تا خواهر برادر داره، یهو مثلا یکی بیاد بگه من خواهر کوچیکتر همسرتم؟ نمیشه همچین چیزی. به هر حال شینا به بمبئی نقل مکان میکنه و یک هو زندگیش از این رو به اون رو میشه. یک شب ثروتمند میشه، لایف استایلش عوض میشه و دیگه همه چیز داشته. و من از خودم میپرسم بیچاره اون برادر کوچیکترش میخائیل، اونم فرزند همین خانواده است، اون توی فقر رو نمیدونم نداری چی شد یعنی. شینا شروع میکنه به دانشکده رفتن و کلی دوست جدید پیدا میکنه، ولی بین تمام دوستایی که پیدا میکنه با یک نفر رابطه خیلی بهتری داشته.
با پسر پیتر یعنی همسر مادرش که از ازدواج قبلیش این پسر رو داشته، پسری به نام راهول. خب شروع میکنه با راهول این ور اون ور رفتن. راهول اون رو به تمام دوستاش معرفی میکرده. خب پسر ثروتمندی هم بوده، پسر همون پدر بوده و اینجوری میشه که کم کم رابطه‌شون نزدیک و نزدیکتر میشه، اونقدر که جرقه عشق بینشون زده میشه و با هم دیگه توی رابطه میرن. یعنی دوباره تکرار میکنم که انگار توی فیلم بالیوودی هستیم، دختره رفته با پسر پدرخونده‌اش، یعنی میشه برادر ناتنیش، یعنی فیلم هندی خالصه. خب ایندرانی به محض اینکه متوجه میشه اصلا از این رابطه خوشحال نمیشه، چون اولا میگفته با اینکه رابطه خونی با هم ندارن این دو نفر، اما برادر ناتنی و خواهر ناتنی به حساب میان. از طرف دیگه نگران برهم خوردن تعادل زندگیشون بوده که راهول پی ببره که شینا دختر ایندرانیه نه خواهر کوچیکترش. از نظر خود من به شخصه یک مشکل دیگه هم داشته و اون هم ارث و میراث بوده. نمیخواسته که برای ارث و میراثش اتفاقی بیفته. خب ایندرانی از شینا میخواد که با این پسر به هم بزنه، سریعتر ازش دور بشه، اما شینا قبول نمیکنه. میگه که عاشق این پسره و به هیچ قیمتی از راهول جدا نمیشه. اینجاست که جنگ بین مادر و دختر آغاز میشه. یعنی هر کاری میکرده ایندرانی تا بتونه این دختر رو از راهول دور بکنه. حتی تهدیدش میکنه که اون رو پیش پدر بزرگ و مادر بزرگش بفرسته. انقدر این مشکل ادامه پیدا میکنه که راهول به شینا میگه بیا و با من زندگی بکن، اینطوری دیگه از نظر مالی و اقتصادی به مادرت وابسته نیستی و نمیتونه اذیتمون بکنه. البته نمیگه مادرت، میگه به خواهر بزرگترت دیگه وابسته نیستی. پس شینا میره و پیش راهول زندگی میکنه و حتی تحصیلاتش رو هم ادامه میده و تموم میکنه. بعد از 2 سال که از دانشگاه در میاد، در یکی از بخش‌های شرکت حمل و نقل عمومی بمبئی در مترو یک کاری پیدا میکنه و همین زمانه که راهول بهش پیشنهاد ازدواج میده. خب دیگه همه چیز توی زندگی شینا داشت عالی پیش میرفت. تحصیلاتش رو تموم کرده بود، یک کار خوب پیدا کرده بود و با عشق زندگیش میخواست که ازدواج بکنه و بالاخره ثروت داشت بدون اینکه وابسته به مادرش باشه. به نظر میرسید که همه چیز عالی و کامل داره پیش میره، اما متاسفانه اینطوری نبود. از اونجایی که شینا دختر مهربونی بود، اصرار داشت که روابطش رو و خانواده‌اش رو نگه داره و میخواست روابطش رو با مادرش بهتر بکنه. یعنی علنا نگران رابطه‌ای بود که با مادرش نداشت، چون با هم بزرگ نشده بودند. پس تصمیم میگیرند که یک شام آشتی کنون مادر دختری ترتیب بدند و در 24 آپریل سال 2012 به یک رستوران برن و با هم شام بخورن. اون روز راهول میره سر کار شینا دنبالش، یه چند ساعتی با هم بودند و اون رو میبره دم رستورانی که با خواهر بزرگترش با مادرش قرار داشته میذاره و میره. راهول میگه زمانی که شینا داشته از ماشین پیاده میشده جلوی رستوران، ماشین ایندرانی رو میبینه که نزدیک رستوران میشه و از کنارشون میگذره. توی ماشین خود ایندرانی نشسته، یک آقایی که همیشه راننده خود ایندرانی جلو نشسته و یک شخص سومی که ناشناس بوده. یک آقای دیگه هم توی ماشین بوده که راهول نتونسته بود خوب صورت این آقا رو ببینه چون ماشین در حال حرکت بوده. بعد از چند ساعت میبینه که هیچ خبری از شینا نشد، به خونه برنگشت و خیلی نگران میشه، چون شینا آدمی نبود که بگه من 1 ساعتی برمیگردم ولی اون ساعت عقب جلو بشه، یا حداقل اطلاع میداد. پس تصمیم میگیره که به شینا زنگ بزنه، اما بعد از چندین بار تماس هیچ جوابی دریافت نمیکنه و دیگه واقعا نگران میشه. پس تصمیم میگیره با پلیس تماس بگیره، اما همون لحظه‌ای که میخواست با پلیس تماس بگیره یک پیامک از شینا دریافت میکنه. اما انگار یک حس ششمی در راهول روشن شده بود. خیلی نگران بود که چرا اینقدر رسمی داره باهاش مکالمه میکنه. شینا هیچ وقت اینجوری باهاش حرف نمیزد. یه جورایی کاملا متقاعد شده بود که این پیامک رو دوست دخترش ننوشته. پس براش مینویسه اگر ممکنه یه تماس با من بگیر، خیلی کوتاه، من صداتو بشنوم تا خیالم راحت بشه. اما شینا قبول نمیکنه، میگه که الان نمیتونه با تلفن صحبت کنه. خلاصه از راهول اصرار و از شینا انکار، انقدر اصرار میکنه تا یهو بدون مقدمه شینا بهش پیامک میده نه
نمیخوام دیگه هیچ وقت باهات حرف بزنم، هیچ وقت دیگه با من تماس نگیر، نمیخوام ببینمت، میخوام ازت جدا بشم و دیگه هم هیچ وقت نمیخوام هیچ چیزی راجبت بدونم. خب این پیام واقعا تیر خلاص بوده، چون راهول خیلی خیلی بیشتر نگران میشه. دوست دخترش داشته یک مدل دیگه باهاش حرف میزده و الان هم خیلی بدون مقدمه باهاش به هم زده بود. پس متقاعد میشه که یک اتفاقی برای شینا افتاده. با پلیس تماس میگیره و گزارش میده. اما پلیس بهش میگه که دوست دخترش یک آدم بالغه و حق داره با هر کسی که بخواد به هم بزنه و میگن که نمیتونن پیگیری بکنن. اون شب میگذره، راهول خیلی خیلی نگران بوده و صبح دوباره دیگه با پلیس تماس میگیره. اما هر بار پلیس اصرار میکرده که دختر بالغی شینا و نمیتونن براش پرونده مفقودی تشکیل بدن. پس راهول سعی میکنه با پدرش تماس بگیره، اما پدرش جواب تماسهاش رو نمیداده. پس با خواهر بزرگتر شینا یعنی ایندرانی تماس میگیره و ایندرانی بهش میگه که آره دیشب با شینا شام خوردم، اما یه حالت عجیبی داشت، انگار که خودش نبود، خیلی تو فکر بود و به من گفت که میخواد با تو به هم بزنه، اصلا از زندگیش راضی نیست. و منم به عنوان خواهر بزرگترش میخواستم بهش مشورت بدم و بهش گفتم که همه چیزو رها کن و کلا برو، اصلا از این کشور برو. و اونم قبول کرده که به ایالات متحده مهاجرت بکنه. خب راهول خیلی تعجب میکنه از این حرف ها. دوباره با پدرش تماس میگیره و موفق میشه که با پدرش صحبت کنه و در کمال تعجب آقای پیتر هم حرفهایی که ایندرانی زده بود رو تایید میکنه. میگه که آره با تو اصلا زندگی خوبی نداشت شینا، منم میدونستم، پسرم خیلی متاسفم که نتونستی رابطت رو ادامه بدی با این دختر، اما مثل اینکه شینا از هند رفته و از کشور خارج شده. خب از اونجایی که راهول هم توی پیام از خود شینا همچین حرفهایی رو دریافت کرده بود، هم پدرش این حرف رو میزد، هم خواهر بزرگتر شینا همین حرفها رو میزد، خب نمیتونسته هیچ کاری انجام بده و مجبور بوده که قبول کنه این حرفها رو. اما باز چند روز بعد متوجه میشه که شینا یک نامه استعفا برای جایی که کار میکرده فرستاده و با زیرمیزی دادن موفق میشه که اون نامه استعفانامه رو بخونه. با خوندن استعفانامه هم متوجه میشه که ادبیاتی که شینا به کار برده ادبیات خودش نیست و دوباره نگران میشه. پس یک بار دیگه با همین استعفانامه به اداره پلیس میره و بهشون میگه که اگر با من به هم زده، اگر میخواسته از من دور باشه، اوکی، شما فقط سلامتیش رو چک بکنید و من دیگه هیچ وقت به اداره پلیس نمیام. اما پلیس همچنان اصرار میکرده که از اونجایی که هیچ دلیل محکمی نداری، هیچ مدرکی نداری، ما نمیتونیم هیچ کاری انجام بدیم. و متاسفانه اینجاست که ماهها و حتی سالها میگذره و دیگه هیچ کس هیچ کاری انجام نمیده. یعنی هیچ کس هیچ کاری نمیتونسته انجام بده. تنها افرادی که برای شینا نگران بودند راهول، پدر بزرگ و مادر بزرگ و برادرش میخائیل بودند، اما واقعا نمیدونستند چی کار بکنند. چند سال میگذره و در سال 2015 به نقطه عطف پرونده میرسیم. در سال 2015 پلیس هند یک آقای رو دستگیر میکنه که انبار اسلحه گرم داشته. تعداد زیادی تپانچه و تفنگ غیرقانونی حمل میکرده. اسم این آقا شیاموار پینتورام رای بوده که من رای صداش میزنم خیلی راحت تره. حالا ربط این آقای رای با پرونده شینا چیه؟ اینه که این آقا در دوران بازجوییش با کاراگاهان یک توافقی میکنه، یک قراردادی میبندند که اگر اطلاعات مفیدی راجع به یک پرونده ناپدیدی بهشون بده از حکمش کم بکنند. پلیس ها این قرارداد رو میپذیرند و آقای رای تعریف میکنه که سالها قبل در بمبئی برای یک خانواده بسیار ثروتمند و قدرتمند کار میکرده و منظور آقای رای دقیقاً خانواده پیتر و ایندرانی بوده. میگه که به طور مخصوص 24 ساعته 7 روز هفته به عنوان راننده خصوصی خانم ایندرانی خانم خونه کار میکرده و در یکی از روزهای آپریل سال 2012 این خانم ازش یک خواهش کوچیکی میکنه. بهش میگه که باید یک کار کوچیکی برام انجام بدی و همینجاست که آقای رای میفهمه که این کار کوچیک یک کار غیر قانونیه، پس نمیپذیره. اما از اونجایی که در اون برهه هر دو فرزندش، چون 2 فرزند داشته، هر دو بیمار بودند و تحت درمان بودند، دست خودش و همسرش خیلی خالی بوده، با خانم ایندرانی توافق میکنه که اگر کاری که میخواد رو براش انجام بده باید هزینه 0 تا 100 درمان بچه هاش رو تامین بکنه.
اینجاست که خانم ایندرانی قبول میکنه و به آقای رای میگه حالا کار کوچیک ما چیه؟ من در حال نقشه کشیدن برای کشتن خواهر کوچیکترم شینا هستم و تو باید به من کمک بکنی. اینجاست که در 24 آپریل وقتی که ایندرانی سوار ماشین آقای رای میشه، یک آقای دیگه هم همراهش بوده. این آقا شوهر سابق ایندرانی یعنی آقای سانجیو بوده که با هم یک دختر هم داشتند و همون شرکت بازرگانی رو با هم تأسیس کرده بودند. آقای رای میگه من این 2 نفر رو به رستورانی که ایندرانی با شینا قرار داشت بردم و وقتی که جلوی رستوران رسیدم دیدم که آقای راهول شینا رو به رستوران رسوند و رفت. به محض اینکه آقای راهول از اونجا میره، ایندرانی از ماشین پیاده میره سمت شینا، بهش میگه رستورانی که میخوایم تو شام بخوریم رو عوض کردیم، بیا از اینجا بریم. و شینا هم قبول میکنه، سوار ماشین اونها میشه و راه میافتن. خب شینا اونجا بوده برای آشتی کردن و هیچ دلیلی نداشته که سوار ماشین مادرش نشه. توی ماشین به شینا یک نوشیدنی تعارف میکنن، نوشیدنی که آقای رای 100% مطمئنه که داخلش قرص خواب یا یک سم عجیب ریخته بودند، چون به محض اینکه شینا از این نوشیدنی میخوره بیهوش میشه. به محض اینکه شینا بیهوش میشه، ایندرانی از آقای راننده، از آقای رای میخواد که همینجور بی هدف رانندگی بکنه و به یک منطقه دور افتاده تر، یک منطقه منزوی تر بره. به محض اینکه به یک منطقه دور افتاده تر میرسند، آقای رای تعریف میکنه که همسر سابق ایندرانی یعنی آقای سانجیو دستهای شینای بیهوش رو میگیره و ایندرانی مادر شینا، دقت کنید مادر شینا، اون رو خفه میکنه. آقای رای تعریف میکنه که روشی که ایندرانی داشته دخترش رو خفه میکرده هیچ ناشیانه نبوده، اتفاقا خیلی هدفمند و هوشمند عمل میکرده، چون خفه کردن اونقدر راحت نیست مدلی که توی فیلم ها میبینیم بعد از 2 ثانیه طرف رو خفه میکنن. اگر کسی واقعا قبلا این کار رو انجام نداده باشه، خفه کردن و کشتن یک آدم دیگه از این طریق خیلی کار سختیه. اما ایندرانی اون شب این کار رو با یک سادگی خاصی و با یک مهارتی روی شینا انجام میداده که انگار بار اولش نبوده. بعد از کشتن شینا، ایندرانی از آقای رای و سانجیو میخواد که از ماشین پیاده بشن، بدن بیجان شینا رو داخل یک کیسه زباله مشکی قرار بدند و بعد توی صندوق عقب ماشین بگذارند. بعد دوباره همگی سوار میشند و ایندرانی از راننده میخواد که همچنان کیلومترها رانندگی بکنه و اونها رو خارج از شهر به یک منطقه دور افتاده تر ببره. بعد از چندین کیلومتر رانندگی کردن، بالاخره به یک شهر دیگه میرسند، در نزدیکی یک فضای بازی، یک جنگلی متوقف میشند. دیگه شب شده. توی اون تاریکی مطلق آقای رای و سانجیو کیسه زباله‌ای که درش بدن شینا قرار داشته رو داخل جنگل میبرند. اونجا هم فاصله زیادی رو پیاده روی میکنند و بالاخره در یک نقطه در دل جنگل کیسه زباله و تمام آن چیزی که داخلش هست رو آتیش میزنند. پلیس متوجه میشه که دقیقاً 2 روز بعد از تاریخی که آقای رای میگفته شینا ناپدید و کشته شده، یک بدن سوخته و زغال شده رو توی همون جنگل پیدا کردند. اما مسلماً هیچ وقت این بدن سوخته رو با شینا مرتبط نکرده بودند. یک، به خاطر اینکه این جنگل در خارج از بمبئی قرار داشته و فاصله شون خیلی خیلی دور بوده. دومین که شینا اصلاً هیچ پرونده ناپدیدی نداشته، یعنی راهول هر کاری که کرده بود پلیس ها قبول نکرده بودند که یک پرونده براش تشکیل بدن. بدون پرونده چطور میتونن بدن رو به شینا ربط بدن؟ اینطوری بوده که اون بدن توی جنگل برای مدت 2 سال تموم بدون هویت باقی مونده. بعد از اعترافات آقای رای، بلافاصله آقای سانجیو و خانم ایندرانی رو دستگیر میکنند. حتی چند روز بعد آقای پیتر یعنی همسر فعلی خانم ایندرانی رو هم دستگیر میکنند، چون اولا فکر میکردند که آقای پیتر از تمام کارهایی که همسرش انجام داده بود اطلاع داشته. از طرفی فقط 1 روز بعد از ناپدیدی شینا، آقای پیتر تمام حسابهای بانکی و تمام کارت‌هایی که برای شینا گرفته بود رو مسدود کرده بود. و این به نظرشون عجیب بود که اگر واقعا فکر میکرد که خواهر کوچیکتر همسرش به ایالات متحده نقل مکان کرده، چرا باید تمام حسابهای مالی اون رو مسدود کنه در زمانی که بیش از هر وقتی به پول نیاز داره؟ اما اینها دلیل قانع کننده‌ای برای دستگیر کردن یک نفر به نظر من نمیشه و احتمالاً دلایل محکمتری برای دستگیری داشتند که منتشر نشده.
خب در حین بازجویی خانم ایندرانی همچنان روی نسخه داستان خودش پافشاری میکرد. اصرار میکرد که شینا خواهر کوچیکترشه و نه دخترش و از طرفی اصرار میکرد که 100% مهاجرت کرده و به امریکا رفته. روی داستانی که برای راهول تعریف کرده بود پافشاری میکرد. میگفت که شینا دیگه نمیخواسته باهاش توی رابطه باشه، رابطه بدی با راهول داشته، که راهول خیلی وسواسی و حسود بوده، حساس بوده، که برای امنیت خودش نگران بوده و دوست داشته که از این پسر با خانواده این چنینی ثروتمند دور باشه تا دیگه دستش بهش نرسه. خب خوشبختانه پلیس ها در حین همین بازجویی ها نمونه دی ان ای از بدن سوخته شده‌ای که 2 سال پیش توی جنگل پیدا کرده بودند میگیرند و با نمونه دی ان ای ایندرانی مطابقت میدند و اینجاست که متوجه میشند که شینا خواهر کوچیکترش نیست، بلکه دختر خانم ایندرانیه. به محض اینکه نتایج دی ان ای علنی میشه، آقای سانجیو تصمیم میگیره که اعتراف بکنه و به طرز عجیبی اعترافاتش با اعترافات آقای رای، همون راننده، مطابقت داشته. اما عجیب اینه که خانم ایندرانی همچنان روی داستان خودش پافشاری میکرده و اصرار میکرده که شینا خواهر کوچیکترشه و آزمایش دی ان ای اشتباه کرده و اگر مشکلی هست، مشکل از تست کارآگاهانه پلیسه. اما به هر حال پلیس ها مدارک و شواهد کافی برای کشیدن خانم ایندرانی به دادگاه رو داشتند. پس دادگاه خانم ایندرانی تشکیل میشه با شهادت مستقیم آقای سانجیو و آقای رای. اما این دادگاه توی هند سر و صدای زیادی میکنه، چون خانم ایندرانی ثروتمند بوده و بهترین وکلا رو برای خودش میگیره. از اونجایی که عمارت خانم ایندرانی و آقای پیتر یک عمارت بزرگ با دوربین‌های مداربسته بسیار زیادی بوده، پلیس ها تصمیم میگیرن که دوربین‌های مداربسته رو در ماه آپریل سال 2012 چک بکنن که اینجوری ساعت عبور و مرور خانم رو که شب اونقدر دیر وقت برمیگرده چک بکنند و یک مدرک دیگه ای علاوه بر مدارک دیگه توی دادگاه داشته باشند. اما متوجه میشن که دوربین‌های مداربسته در تمام روزهای ماه آپریل فعال بودند، کار میکردند، به جز روز 24 آپریل که انگار یک نفر دوربین‌ها رو از کار انداخته بود. میدونم که این داستان واقعاً غم انگیزه، اما تیم وکلای خانم ایندرانی از بهترین وکلای بمبئی بودند. درسته که خانم ایندرانی و پیتر برای مدت طولانی در زندان بودند در روند تحقیقات، اما در سال 2022 بالاخره کارشناسان و وکلای خانم ایندرانی موفق میشن که همه رو تبرئه بکنند و الان همگی آزاد هستند. آقای سانجیو، خانم ایندرانی، آقای پیتر و آقای رای. که خیلی عجیبه که آقای سانجیو و آقای رای که علنا اعترافات مطابق همدیگه داشتند در رابطه با یک قتل الان آزاد هستند. میشه گفت که از قربانیان این پرونده به جز شینا آقای راهول هست، چون اولا عشق زندگیش رو از دست داده و تمام تلاش خودش رو کرده که به خاطر عشقش در برابر خانواده‌اش، در برابر پدرش بایسته. از طرفی از جایی که راهول همچنان به رسانه ها میره، توی تلویزیون میره، راجع به شینا صحبت میکنه و خیلی سعی میکنه که پرونده دوست دخترش در ذهن افکار عمومی باقی بمونه و هیچ وقت پروندهش رو نبندند و تنها کسیه که هنوزه پیش پلیس ها پافشاری میکنه. خیلی نگران اینه که از اونجایی که توی بمبئی زندگی میکنه و پدرش و نامادریش هم توی همین شهر هستند، بخوان که یه جوری صدای راهول رو خفه کنند و شاید زندگی اون هم در خطر باشه و از این لحاظ یک مقدار ترسیده. بعدها با برادر شینا یعنی میخائیل هم صحبت کردند و اون هم گفته که قاتل خواهرش 100% مادرشونه. خب این پرونده یک پرونده حل شده است، چون یک بدن سوخته داریم که دی ان ایش مال شیناست. آخرین باری که این دختر رو زنده دیده بودند آقای رای اون رو با مادرش ایندرانی و آقای سانجیو دیده بود و علنا تمام قطعات پازل سر جای خودشه. اما متاسفانه در این کشور هم رابطه جای ضابطه رو گرفته و یکی از کشورهایی که از کشورهای زیادی که توی پرونده ها میشنویم که وکلای ثروتمند و کار درست موفق شدند که گناهکاران واقعی رو تبرئه بکنند و امروز اونها آزاد هستند. امیدوارم که روح شینا حداقل در آرامش باشه و شما هم از این پرونده خوشتون اومده باشه. اولین پرونده هندی کانال. دوستای کاچیناچی من که تو کامنت ها برام مینویسید کاچیناچی یعنی چی؟ کاچیناچی یعنی خردریزه، یعنی سنگریزه. اینجا وقتی دو نفر
نفر با هم خیلی رفیقن، خیلی با هم ندارن، به هم میگن تو کلچینچی منی. منم به شما میگم شماها کلچینچی منید. کلچینچی من. لطفاً یادتون نره که کانال رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بگذارید. برای هر کسی که به این ژانر علاقه داره بفرستید و هر از گاهی هم یه چک بکنید که نپریده باشه سابا و لایکاتون، چون خیلی میپره. خب دیگه خیلی دوستتون دارم. توی قلب الی هستید. خداحافظ.